قراره بله برون برای 10 روز دیگه گذاشته شد و خانواده علیرضا با رضایت و خوشحالی از خونه بیرون زدن. جز من و گلی همه برای بدرقشون به حیاط رفتن. من نرفتم چون شک نداشتم اگه از جا بلند شم ممکنه از حال برم. صدای بسته شدن در حیاط که به گوش رسید، گلی عین بمبی ترکید و با صدای بلند زد زیر گریه. با تعجب نگاش کردم و گفتم این خاک دو عالم بر سرت. مگه ننت مرده که اینجوری گریه میکنی؟ گلی دماغشو بالا کشید و با گریه گفت تو که نمیدونی، تو که نمیفهمی من چه مرگمه. بابا من نمیخوام شوهر کنم. اینو چطور بگم؟ من نمیخوام از ننم دور بشم و برم شهر غریب. هیچ کس تو این خونه منو نمیفهمه. اینو که گفت 4 دست و پا به من نزدیک شد و با صدای گرفته‌ای زمزمه کرد اصلا تو میدونی زن و شوهرها با هم چی کار میکنن؟ با چشمای گرد شده نگاش کردم. تعجبمو که دید آب دهنشو قورت داد و با ترس به در مهمون خونه نگاه کرد. مرسیه، من خودم دیدم ننم گریه میکرد و آقات. اینو که گفت گریه‌اش شدت گرفت. هیچی از حرفاش نمیفهمیدم. دستی به شونش زدم و گفتم چی میگی گلی؟ چه مرگته؟ با ترس نگام کرد. من نمیخوام اون کارا رو بکنم. ننه گفت هر کی شوهر کنه. حرفش تموم نشده بود. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید که با باز شدن در و ورود ثریا به پذیرایی نصفمون. ثریا خانم نگاه مشکوکی به من انداخت و گفت چی در گوش دختر من پچ پچ میکنی؟ خیال نکن من نمیدونم این آتیشا همه از گور تو بلند میشه مرزیه. تو یه ذلیل مرده نذاشتی گلی چای بیاره. فکر کردی اگه تو چای بیاری ممکنه از تو خوششون بیاد، اما کور خوندی. از جا بلند شدم و تنه‌ای به ثریا زدم و خواستم از مهمون خونه برم بیرون که بازومو گرفت و گفت به خواب شب ببینی من بذارم خواستگاری دختر منو به هم بریزی. خیال کردی چای رو بیاری همه چی تمومه و تو رو میگیرم واسه پسرشون. آخه بدبخت، تو رو سگم نگاه نمیکنه. با حرص بازومو از دستش کشیدم بیرون و گفتم بدبخت، به جای اینکه به کارای من فکر کنی برو 2 کلمه این آدم با دخترت حرف بزن. ببین چه مرگشه که از شوهر کردن به اندازه مرگ میترسه. ثریا حق به جانب نگام کرد. الکی عیب رو بچه من نذار، چون خودت ترشیدی و موندی رو دست ننت از حسادت این حرفا رو میزنی. آخ که چقدر ثریا احمق بود. احمق به تمام معنا. خیال میکرد همه دشمن خودش و دخترشن. بی توجه بهش از در مهمون خونه بیرون زدم. هنوز وارد حیاط اما نشده بودم که صدای پچ‌پچ ننه و آقا به گوشم رسید. صداشون از سمت در حیاط می اومد. رفتم یه گوشه و گوش وایسادم ببینم چی میگن. آخه مرد مومن، مرسیه دخترته. چطور میتونی در موردش اینقدر بی‌رحم باشی؟ اگه گلی شوهر کنه دیگه هیچ کسی واسه خواستگاری این دختر نمیاد. هرچی نباشه دختر بزرگی گفتن، کوچیکی گفتن. این که ریخت و قیافه نداره میمونه رو دستمون. برا دختر ثریا تا 10 سال دیگه هم خواستگار پیدا میشه. بس که برا رو داره. ولی مرسیه، آقام با صدای پر از خشمی میونه کلمه مادرم اومد. میگی چی کار کنم زن؟ مگه نمیبینی خواستگار واسش اومد و عین خر جفتک انداخت؟ دیگه چی کار میتونم بکنم؟ برم تو کوچه خیابون دست اینو اونو بگیرم بگم بیاید خواستگاری دختر من؟ اینجوری راضی میشی؟ وقتی هیچ کس نمیاد در این خونه رو بزنه من چی کار کنم؟ میخوای برم بلنگوی مسجد ده رو بگیرم دستمو جار بزنم یه بی پدر و مادری بیاد این دختر اکبری منو بگیره؟ مهریه هم نمیخوام. میخوای؟ نه آقا. ولی اگه گلی شوهر کنه همون سالی یه دونه خواستگار کور و کچلی که این دختر داشتم از دست میده. بیا برو با تراب حرف بزن. بهش بگو دخترم بچگی کرده، نادونی کرده و پشیمونه. بلکه دلش به رحم بیاد. اصلا میخوای برم دعا بگیرم چیز خورش کنیم راضی بشه؟ آقام با خشم حرف ننه رو قطع کرد. من برم منت اون مردکو بکشم؟ ندیدی با چه آبروریزی از خونمون زد بیرون؟ همینم مونده برم دست و پای اون یلغوز بیفتم. ولم کن زن. یواشکی سرکی کشیدم. ننه روی تکبله در ورودی نشسته بود و با حالی خراب میگفت میگی چی کار کنی؟ نمیشه که تا ابد تو این خونه بمونه. گلی که شوهر کنه این دختر دلش غمباد میگیره. دلم هم براش میسوزه. هرچی نباشه اولادمه. آقام بی توجه به ننه ادامه داد. هرچی قسمت باشه همون میشه. تو هم پاشو و این قصه اون کرخه رو نخور. اون خوب میتونه از پس خودش بر بیاد. زبونشو کوتاه کنه خواستگارم براش پیدا میشه. آهی از ته دل کشیدم و واسه اینکه متوجه حضورم نشن یواشکی وارد اتاق شدم و در رو بستم. بغض داشت خفم میکرد. چرا باید پدر و مادرم اینجوری راجع به من حرف بزنن؟ بعد از اینکه کلی گریه کردم
رفتم تو رخت خواب و پتو رو کشیدم سرم و خوابیدم. اون شب تا خود صبح رویا دیدم. تو رویاهام علیرضا منو پسندیده بود و میگفت من تو سیرت تو چیزی دیدم که تو هیچ کس ندیدم. من لباس سفید پوشیده بودم و سر سفره عقد با علیرضا نشسته بودم و بهش بله میگفتم. عسل میذاشتیم دهن هم دیگه و حلقه دست هم میکردیم. اونقدر خوشحال بود که انگار دنیا رو بهش داده بودن. ننه میرقصید و بشکن میزد و ثریا و گلی هم با خشم نگاه میکردن. آخ که چه رویاهای شیرینی بود. ولی فقط یه رویا بود. 10 روز اینه برق و باد گذشت و ثریا کل خونه رو ریخته بود بیرون و عین خونه تکونیای عید داشت خونه رو تمیز میکرد. ننه هم به خاطر تشرع آقام مجبور بود کمکش کنه. گلی اما تموم مدت خودش رو تو اتاق حبس کرده بود و حرف اول و آخرش این بود که من شوهر نمی‌کنم و راه دور نمیرم. ثریا هم میگفت اینا ادا اطفاره و نه اینکه هیچ وقت از من جدا نشده، حالا داره خودش رو لوس میکنه و ناز میکنه. اما من خیلی خوب میدونستم گلی یه مرگش هست. دقیق نمیدونستم چشه. اما رفتار گلی، بیقراریاش و گریه‌های گاه و بیگاهش نشون میداد چیزی فرای ناز کردن و لوس کردنه. 6 تنگ حواسم به گلی بود. نه درست غذا میخورد، نه درست حرف میزد. فقط یک کلام میگفت من شوهر نمیکنم. و هر بار این حرفو میزد، ثریا تشری بهش میزد و ساکتش میکرد. روز بله برون که رسید، ننه با کلی سفارش ازم خواست اصلا جلوی مهمونا آفتابی نشم. ولی من اهمیتی به حرفاش ندادم. و از همون اول که در خونه زده شد، با لباس جدیدی که با پول خودم دور از چشم ننه خریده بودم، دویدم و رفتم تو حیاط. خانواده علیرضا با کلی هدیه و خلعتی اومده بودن و من حسرت تک تک اون هدیه ها رو میخوردم. علیرضا کت و شلوار توسی با یه پیراهن سفید و یه کراوات زرشکی تن کرده بود و بوی اتکلون لعنتیش کل حیاط رو پر کرده بود. چشماش برق میزد و اونقدر خوشحال بود که این خوشحالی رو تو تک تک اجزای صورتش میشد دید. با کلی ذوق بهش سلام کردم. اما اون حتی نگاهی به صورتم نکرد و با چشمش دنبال گلی میگشت و خیلی معمولی زیر لب جواب سلام منو داد. اما برای من همینم کافی بود. ثریا با کلی تهدید و خواهش و گریه‌گذاری لباس قشنگی به تن گلی کرده بود. لباس بنفش رنگی که پوست سفیدش رو سفیدتر و قرمزی گونه‌هاش رو قرمزتر نشون میداد. الحق و الانصاف خیلی زیباتر شده بود. ثریا چسبیده بود به گلی و مدام رفتارای گلی رو کنترل میکرد و مدام حواسش بهش بود. چشمای گلی ولی غم داشت. یه غم خیلی سنگین. منم از شلوغی جمعیت سوء استفاده کردم و وارد مهمون خونه شدم و چشم بستم رو چشخوره‌های ننه و خشم ثریا. اصلا رفتار و کارم دست خودم نبود. در حسرت ذره‌ای توجه از طرف علیرضا بودم. اما اون تو دنیای دیگه‌ای سیر می‌کرد و کل هوش و حواسش به یه گلی بود. مهمونا که دور هم جمع شدن، ننه نیشگون سفتی از رونم گرفت و زیر گوشم گفت: پاشو چش سفید، پاشو بریم چایی بیاریم. فرز از جا بلند شدم و به امید اینکه سینی چای رو بگردونم و لحظه‌ای نزدیک علیرضا باشم، از مهمون خونه بیرون زدم و به سمت مطبخ رفتم. ننه با غرغر چایا رو میریخت و مدام میگفت: بخت منو ببین. دخترم رو دستم مونده، بعد باید تو مراسم بله برون دختر حبوم چایی بگردونم. ای زهر بخورن الهی. کاش میرفتم یه دعا میگرفتم میریختم تو چای اینا، میرفتن و پشت سرشون رو هم نگاه نمیکردن تا بلکه زبون این ثریا سلیطه کوتاه میشد. اما من تو عالم خودم بودم. سینی چای که حاضر شد سری برش داشتم و جلوتر از ننه راهی مهمون خونه شدم. وارد که شدم، محمد برادرم سری از جا بلند شد و به سمتم اومد و آروم گفت: بده به من سینی رو. با اخم گفتم: خودم میگردونم. اما محمد چشخوره‌ای بهم رفت: زهر مار، میخوای جلوی این همه آدم دولا راست بشی؟ لعور چیدم و به اجبار سینی چای رو به دستش سپردم و دست از پا دراستر گوشه سالن نشستم. تیرم به سنگ خورده بود. مردای سمت پذیرایی در مورد شیربه و مراسم صحبت میکردن و زنها طرف دیگه مهمون خونه در مورد رسم و رسوما و طلا و جهیزیه حرف میزدن. اما من اونقدر قصه تو دلم بود که دلم میخواست همون وسط بزنم زیر گریه. زیر چشمی نگاهی به گلی انداختم. چشماش قرمز بود و مشخص بود یه کلمه حرف بزنه بغضش میترکه و مراسم به هم میخوره. حالا هر دوی ما خراب بود. من دلم میخواست جای اون باشم و لابد اون هم دلش میخواست جای من بود و مراسم خودش نبود. برخلاف میل هر دوی ما مراسم به خوبی و خوشی تموم شد. یه انگشتر سنگین به دست گلی انداختن و عموی مسن علیرضا صیغه محرمیت رو بینشون جاری کرد تا دختر و پسر تا روز عقد بتونن بدون گناه چند کلمه‌ای با هم کلام بشن. خطبه که خونده شد، ثریا از بس که ذوق و شوق داشت بی ملاحظه به مادر علیرضا گفت: زینت خانم،
بهتر نیست بچه‌ها برن تو حیاط 2 کلمه با هم حرف بزنن. دیگه محرم هم هستن. با تعجب نگاش می‌کردم. به جای اینکه مادر علیرضا این حرفو بزنه، مادر دختر این حرفو زده بود. البته حقم داشت. داماد به این خوبی منم بودم پیشنهاد خودم میدادم. زینت خانم اما با خوشرویی قبول کرد و یواشکی علیرضا رو صدا زد. و قبل از اینکه علیرضا و گلی برن بیرون توی حیاط، من سریع از جا بلند شدم و یواشکی از مهمونخونه زدم بیرون. رو پله‌های پشت بوم نشستم. اون قسمت تاریک بود و کسی متوجه من نمیشد. چند دقیقه گذشت تا اول علیرضا و بعدم گلی وارد حیاط شدن. خودم رو جمع کردم گوشه پله و 6 تنگ حواسم رو دادم به حرفای بین علیرضا و گلی. علیرضا رو تخت چوبی تو حیاط نشست و اشاره‌ای به گلی کرد. نمیشینی؟ گلی که لرزش بدنش از دورم مشخص بود، با فاصله زیادی از علیرضا نشست و سرش رو پایین انداخت. علیرضا نگاهی به اطراف انداخت و کمی بهش نزدیک شد و همین کارش باعث شد که گلی تو خودش جمع بشه. صدای علیرضا به گوشم رسید. خوبین گلی خانوم؟ گلی زد زیر گریه و گفت من نمیخوام شوهر کنم. علیرضا با بهت و تعجب نگاش کرد. چی؟ نمیخواید؟ یعنی چی؟ گریه گلی شدت گرفت. نمیخوام. من نمیتونم. یعنی نمیتونم از تنم دور بشم. علیرضا که خیال میکرد حرف گلی از سر وابستگی خندید. من که شما رو نمیبرم اون سر دنیا. شرط داده همش 1 ساعت فاصله داره. آخر هفته ها میایم ده. مادرت هم میاد پیش ما. نمیذارم آب تو دلت تکون بخوره. حقیق گلی اما بند نمیومد. علیرضا کمی بهش نزدیکتر شد. نگاهی به اطرافش انداخت و دستشو دراز کرد تا دست گلی رو بگیره. که گلی مثل جن زده ها از جا پرید و با وحشت گفت به من دست نزن. اما وقتی دید علیرضا خیلی از کارش تعجب کرده گفت نمیخوام. من نمیخوام شوهر کنم. بابا مگه سوریه؟ اصلا شما چه آدمی هستی که میخوای با کسی که نمیخواد ازدواج کنه عروسی کنی؟ این حرفو زد و دوی سمت اتاقای اون سمت حیاط و علیرضا رو تو بهت و حیرت گذاشت. با رفتنش یواشکی از پله‌ها پایین اومدم. اصلا رفتار و کارم دست خودم نبود. علیرضا غرق در فکر بود و متوجه نشد من از کجا اومدم. با دیدن من جا خوردم و سری خودش رو جمع و جور کرد و خواست به سمت مهمون خونه بره که ناخواسته اسمش رو صدا زدم. آقا علیرضا. به سمتم برگشت. کمی دست کردم و بعد به سختی زبون باز کردم و گفتم من نمیدونم گلی چشه، اما از وقتی شما اومدید خواستگاریش ورد زبونش شده که من شوهر نمی کنم. چشماشو ریز کرد و قدمی به سمتم برداشت. از هیجان زیاد تمام تنم عرق کرده بود. به هم نزدیک شد و گفت چرا؟ نکنه کس دیگه ای رو میخواد. برای لحظه ای به سرم زد که بگم آره و مراسمش رو به هم بزنم. بهترین فرصت بود که گلی رو از میدون به در کنم و خودم رو جایگزین اون کنم و به مراد دلم برسم. اما دلم نیومد. به خاطر همینم سرم رو به طرف این تکون دادم و گفتم نه اصلا، فقط چون به مادرش وابسته است اینو میگه. اخم علیرضا باز شد و نفس راحتی کشید. خب اگه قضیه فقط وابستگیه که همه دخترها همینن. خواهر خود من وقتی میخواست شوهر کنه از 1 ماه قبلش داشت گریه میکرد. گلی جانم حتما درست میشه بعد از ازدواج. خدا رو شکر که پای کس دیگه‌ای در میون نیست. بقیه هر چی باشه به خاطرش به جون میخرم. حرفشو زد و بدون اینکه توجهی به من کنه پشتش رو به من کرد تا بره سمت مهمون خونه. داشتم زیر لب به خودم فحش میدادم که یه دفعه ایستاد و به سمتم برگشت و با لحن پرمحبتی گفت شما حالتون خوبه مرضیه خانوم؟ اگه بگم قند تو دلم آب شد دروغ نگفتم. از هیجان زیاد دلم میخواست با صدای بلند بخندم. با ذوق لبخندی زدم و گفتم بله خوبم ممنون. لبخند محوی زد. یه لحظه حس کردم حالتون خوب نیست. آخه حسابی رنگتون پریده. خیلی خوب، من دیگه مزاحم شما نمیشم. فقط یه زحمتی. اگه لطف کنید برید گلی جانو بیارید ممنون میشم. دیگه حالم دست خودم نبود. علیرضا ازم یه چیزی خواسته بود و برای من مهم نبود اون خواسته چیه. فقط مهم این بود که اون خواسته علیرضا بود. چشم بلندی گفتم و با عجله به سمت اتاق گلی رفتم. و با خودم گفتم مرسی، تو مگه به خواب شب ببینی که بتونی با این مرد ازدواج کنی؟ لقمه اندازه دهنت بردار و به حق خودت قانع باش. تو تهش بشی زن یکی عین تو را. این جونش برای گلی در میره. نمیبینی مگه که چجوری میگه هر چی باشه به جون میخرم. پس رویا بافی رو بذار کنار و تو واقعیت زندگی کن. علیرضا حتی اگه نامزدیش با گلی به هم بخوره باز به صورت تو هم نگاه نمیکنه. پس هوس خیانت کردن به گلی هم به سرت نزنه که اون موقع میشه یکی بدتر از ثریا. آسه برو و آسه بیا و سرت به زندگی خودت باشه.
با دلت خوش باشه به همون از دور دیدن علیرضا و تو دلت حسرتش رو خوردن. نه بیشتر نه کمتر. ضربه‌ای به در اتاق زدم و سرکی به داخل کشیدم. گلی دستاشو دور زانوهاش حلقه کرده بود و شونه‌هاش از زور گریه می‌لرزید. آروم وارد اتاقش شدم و گفتم: گلی، تو چه مرگته؟ سرشو بالا گرفت و با چشمای خیس از اشک خیره شد بهم. واسه چی اومدی اینجا مرسی؟ برای لحظه‌ای دلم به حالش سوخت. اینم یکی بود بدبخت‌تر از من. باز من اونقدر زبون داشتم که حرف خودمو به کرسی بنشونم یا بی توجه به حرف این و اون کار خودمو بکنم. اما گلی ذاتم بی دست و پا بود. با دلسوزی کنارش نشستم و گفتم: به من بگو مشکل چیه؟ چرا 10 روز یه بندری گریه میکنی دختر؟ میونه گریه‌هاش نگام کرد. چون نمیخوام شوهر کنم. چون نمیخوام از پیش ننم برم. چند بار بگم؟ کلافه گفتم: یعنی این همه گریه وساری به خاطر همینه که نمیخوای از پیش ننت بری؟ مگه بچه‌ای تو گلی؟ این پسر بیچاره که میگه آخر هفته تو رو میاره ده. ننت بهت سر میزنه. تو باید از خدات باشه از این خونه و از این روستا بری شهر، سر زندگی خودت، تو یه خونه مستقل، بدون دیدن جنگ و دعواهای همیشگی ننت با ننه. گلی گریه شدت گرفت و گفت: نمیخوام و نمیرم. کلافه گفتم: پس واقعا خیلی بچه ننی. بابا نوبری هستی برای خودت. به خاطر دوری از ننت داری لگد میزنی به بختت. بی خیال، اصلا به من چه؟ هر غلطی میخوای بکن. خسته از بحث بی نتیجه خواستم از جا بلند شم که گلی مچ دستمو گرفت. مرسی، یه چیزی بهت بگم، بین خودمون میمونه؟ کمکم میکنی؟ قسم میخوری؟ سالی نگاش کردم. عین ابر بهار داشت گریه میکرد. کلافه نفس عمیقی کشیدم و گفتم: قول نمیدم کمکت کنم، اما اگه بتونم حتما. گلی از بس گریه کرده بود نفسش بالا نمیومد. کمی خودش رو جمع جور کرد و گفت: یادت 3 سال قبل ننه پاشو کرد توی یه کفش که الا و بلا باید اتاقای ما تعمیر بشه؟ یه جمعه نگاش کردم و گفتم: خب این چه ربطی به حال تو داره؟ گلی نگاهش رو ازم دزدید. همون موقع چند تا کارگر رو بردن تو خونه. یکیشون یه پسر جوانی بود که اهل روستا و شهر ما نبود. اگه یادت باشه چند باری به من متلک انداخت که یه بار تو جلوش در اومدی و یه بارم داداش محمد پسر رو به باده کتک گرفت. یادت روسای آخر نیومد و اوستاش گفت از کار بیرونش کرده و گفته دیگه نمیخواد بیای سر کار تو که چشمت ناپاکه. نمیدونم چرا یادآوری اون روزا یه ترسی به جونم انداخت. چون خوب یادم بود بعد از تعمیر اتاقا گلی نزدیک به 20 روز تو تب میسوخت. شب تا صبح گریه میکرد و خواب به چشمش نمیومد. ثریا میگفت ننت بچه‌مو جادو جنبل کرده. حسودی شده که آقات واسه من این کارو کرده، رفته دعا گرفته واسه بچم. اما گلی واقعا حالش بد بود و ننه هم حتی دلنگرونش بود. هر روز سراغشو از آقا میگرفت یا به یه بهونه‌ای منو میفرستاد تا سراغ گلی رو بگیرم و براش خبر بیارم. بعد از 3 هفته کم کم گلی حالش بهتر شد. اما حالا که خوب فکر می‌کردم دقیقاً بعد از اون ماجرا بود که گلی کم حرف و گوشه‌گیر شد. تو افکارم غرق بودم که گلی ادامه داد: اون پسره از من کینه به دل گرفته بود، چون داداش محمدتون رو به خاطر من زده بود و اوستاشم فهمیده بود و اونو از کار بیکار کرده بود. حسابی کینه‌ای شده بود. چند وقت بعدش وقتی داشتم میرفتم مدرسه تو کوچه جلومو گرفت و تا به خودم بیام دست گذاشت رو دهنم. به اینجای حرفش که رسید گریه‌اش اوج گرفت. با این حرفای گلی قلب منم جوری تون تون میزد که هر لحظه حس میکردم الانه که از تو سینم بپره بیرون. سرم داشت تیر میکشید و حرفای گلی رو که کنار هم میذاشتم پی به حقیقت وحشتناکی میبردم که فکر کردن در موردشم لرز به جونم مینداخت. گلی با گریه گفت: نتونستم از خودم دفاع کنم. منو برد تو خونه قدیمی آقا کریم که بعد فوتش بچه‌هاش اجارش میدادن به کارگرای فصلی. انگار اینم اونجا زندگی میکرد. خونه‌شونم که دیدی، ته یه کوچه باریک و بنبسته. اونجا به من گفت تو زن منی. گفت تو باید این زن من باشی. من جیغ میزدم ولی انگار اونجا هیچ کسی نبود که صدای منو بشنوه. دستاش مرزیه. اونو 2 برابر دستای من بود و با یه دست 2 تا دست منو نگه داشته بود. گلی به اینجای حرفش که رسید دیگه از شدت گریه تمام تنش میلرزید و گریه هاش به ناله تبدیل شده بود. یه ذره آب دادم دستشو به زور به خوردش دادم تا تونست ادامه بده. من درد داشتم مرسی، خیلی درد داشتم. خونریزی داشتم. گریه کردم. التماسش کردم. گفتم غلط کردم. اما اون گفت تو منو از کار بیکار کردی. باعث شدی من از چشم اوستام بیفتم. منم تو رو بی‌آبرو میکنم.
خیلی درد داشت مرضیه. خیلی بد بود. بعدش دید من حالم خیلی بده. تا قبل از تعطیل شدن مدرسه منو تو خونش نگه داشت. یکم به زور بهم خوراکی داد و بعدم منو فرستاد برگشتم خونه. وقتی رسیدم خونه ننه و مادرت داشتن دعوا می‌کردن. تو هم هنوز نیومده بودی خونه. از فرصت استفاده کردم و خودمو شستم و تمیز کردم. اون پسر گفته بود اگه کسی بفهمه منو میکشن. گفت من که دارم از روستای شما برمیگردم شهرم. اگه کسی بفهمه تو دختر نیستی سرتو گوش تا گوش میبرن. من ترسیدم مرسی. خیلی ترسیدم. من 3 ساله درست نخوابیدم. 3 ساله که شبانه روز دارم کابوس میبینم. 3 ساله از اون کوچه رد نمیشم. اول خواستم به ننم بگم. ولی میدونی دیگه. ننه من اصلا توجهی به حرفای من نداره. فقط به اون چیزی توجه داره که از نظر خودش درست باشه. وقتی دیدم حال بد منو داره گردن ننت میندازه 10 بار خواستم حقیقتو بگم. اما ترسیدم. همه شبا خواب میدیدم که سرمو میبرن. بعد اون ماجرا خیلی اذیت شدم. از همه آدما بدم میومد. از ننم بدم میومد. از آقات بدم میومد. این مدتم از وقتی ننم گفته باید شوهر کنی همش یاد اون دردا میافتادم. من نمیخوام مرضیه. نمیخوام شوهر کنم. من از هرچی شوهر کردن بدم میاد. از مردا میترسم. اونقدر بدم میاد که چند وقت پیش داداش هادی داشت میرفت حموم و پیراهنشو تو حیاط در آورد. با دیدن بدنش بدون پیراهن حالت تهوع گرفتم. حالم بد شد. من از همه مردا میترسم. حرفش که تموم شد دوباره حقیق گریش اوج گرفت. با وحشت نگاش کردم. باور حرفاش برام غیر ممکن بود. چطور همچین بلایی سر این دختر اومده بود و هیچ کس حتی اون مادر احمقش نفهمیده بود. 4 دست و پا رفتم و نزدیکتر شدم به گلی. و دستم روی دستش گذاشتم و با بهت و تعجب گفتم داری دروغ میگی گلی. آخه چطور ممکنه؟ خواست جوابمو بده که در اتاق به شدت باز شد و سریا با توپ پر وارد اتاق شد. برای لحظه‌ای ترس برم داشت که نکنه حرفامونو شنیده باشه. اما وقتی با تشروع به من گفت تو که باز داری کنار گوشه این بچه وسوس میکنی، خیالم راحت شد که حرفامونو نشنیده. سریع از جا بلند شدم. نیم نگاهی به گلی انداختم و با لحن آرومی به سریا گفتم بشین با دخترت حرف بزن. یه بارم که شده منو دشمن خودت ندون. بشین عین یه مادر با بچت حرف بزن. ببین دردش چیه که اینقدر به هم ریخته است. و خواستم از اتاق بیرون برم که سریا با خشم گفت چی میگی تو واسه خودت؟ الکی عیب رو دختر من نذار. آخه بدبخت، من که میدونم از حسادت داری منفجر میشی. چشم نداری ببینی دختر من همچین خواستگاری داره و خواستگار تو یه مرد زن و بچه داره. برو دختر، برو خدا روزی تو جای دیگه حواله کنه. این دروغ و کلکا رو هم دیگه واسه من به هم نباف. دندونامو با حرص به هم فشردم و بی توجه به سریا از اونجا بیرون زدم. اما فکرم درگیر حرفای گلی بود. نمیدونستم چطور میتونم کمکش کنم. اصلا نمیدونستم تو این شرایط بهترین و درست‌ترین کار ممکن چیه. اون شب گلی و سریا رفتن تو اتاق خودشونو. من دیگه گلی رو ندیدم. فردای اون روز وقتی ننه تو مطبخ مشغول آشپزی بود و سریا و گلی هنوز از اتاقشون بیرون نیومده بودن، آهسته وارد مطبخ شدم. باید یه جوری سر حرفو با ننه باز می‌کردم. میدونستم این اتفاق تبعات بدی به دنبال داره. اما باید با یه بزرگتر حرف می‌زدم. ببینم راه درست چیه و باید چیکار کنیم واسه گلی. ننه داشت ظرفا رو جابجا می‌کرد. کلافه نشستم یه گوشه و یه دفعه فکری به ذهنم زد و رو به ننه گفتم ننه، یادت چند سال قبل دختر کبرا خانم فوت شد؟ ننه با تعجب نگام کرد. جنی شدی که بعد این همه وقت یاد اون دختر افتادی؟ کمی دست کردم. اون موقع من بچه بودم ننه. خیلی دلم میخواد بدونم چی شد خودشو از پشت بوم انداخت و مرد. ننه با حرص نگام کرد. فضولی مگه تو دختر؟ اگه بیکاری پاشو برو رختچرکا رو بشور. با اصرار گفتم تو رو خدا ننه، بگو خب مگه چی میشه حالا؟ البته از این ور اون ور شنیده بودم چرا اون دختر فوت کرده، ولی میخواستم ننه برام بگه و سر حرف رو باهاش باز کنم. ننه مکسی کرد و با صدای آرومی گفت دختر خطاکار بود، میفهمی؟ اینو نمیگم که دست از فضولی برداری، یا بهت میگم که حواستو جمع کنی مرزیه. اون دختر روزی که شوهر کرد و رفت خونه شوهر، فردا صبحش با رسوایی پسش فرستادن. گفتن دختر نبوده، یعنی قبل اینکه شوهر کنه با یکی دیگه بوده. خب شوهرش هم مرد بود. غیرتش قبول نمیکرد همچین چیزی رو. پسش فرستاد، گفت مال بعد بی خریش صاحبش. دختر هم خودش میدونست بند و آب داده که لام تا کام حرف نمیزد و فقط گریه میکرد. داداشاش گفتن اسم اون طرفو بگو دمار از روزگارش در بیاریم.
اما این دختر زبون باز نکرد. تهش اونقدر کتک خورد و اونقدر بهش سخت گرفتن و خفتش دادن که رفت و از بالا پشت بوم خودشو انداخت پایین. خدا منو ببخشه، گناهشو نمیخوام بشورم. اما در و همسایه میگفتن آقاش از بالا هلش داده پایین. میگفتن آقاش وقتی این دختر پرت شده پایین رو پشت بوم بوده. بلا بدور. خدایا این مصیبت‌ها رو نصیبمون نکن. به هر حال اونم پدر بوده، غیرت داشته. ناموسشو بی‌عفت کرده بودن. تو در و همسایه نمیتونه سرشو بالا بگیره. خانواده داماد از خدا بی‌خبرشم. تو دهچو انداخته بودن و آبروی اینا رو برده بودن. اونم مجبور شد این لکی ننگو پاک کنه و خودشو خلاص کنه. حقم داشت بنده خدا. آبروشو که از سر راه نیورده بود. شاید اگه منم جاش بودم همین کارو میکردم. دختری که بی‌عفت بشه حقش مرگه. و سلام. با تعجب و حیرت به ننه نگاه کردم. چقدر راحت این حرفا رو میزد. زمزمه کردم و گفتم ننه، یعنی میگی کار درستی کرده که بچه خودشو کشته؟ ننه اخ میکرد. تو هنوز بچه‌ای مرسی. این چیزا رو نمیفهمی. چی کار میتونست بکنه؟ میگم دختر آبروشونو برده بود. بدبختا یه شب 10 سال پیر شدن. تو نمیدونی وقتی همه با انگشت نشونت بدن و بگن دختر فلانی معلوم نیست. لا اله الا الله. نزار زبونم باز بشه. چه میدونم اصلا؟ این که هی مردم راه و بیراه بگن دختر فلانی بی‌عفته چقدر سنگینه. با حرص و عصبانیت گفتم خب شاید دختر مقصر نبوده. شاید به زور اون بلا رو سرش آوردن. ننه بی خیال مشغول کار خودش شد و گفت مگه میشه ننه؟ تا دختر نخواد و تا دختر به کسی خط نده که کسی جرئت نمیکنه بهش نزدیک بشه. دختر اگر خانوم باشه، سر به زیر باشه، سرش به کار خودش باشه، هیچ پدر سوخته‌ای جرئت نمیکنه بهش نزدیک بشه. تو هم دیگه نشنوم از این حرفای گنده تر از دهنت بزنی یا که یه وقت خدای نکرده کسی بشنوه و خیال کنه عیب و ایرادی داری. من مادر تو هم. میدونم بچم نجیب و پاکه. زبون دراز هست اما نجیبی. ولی مردم که نمیدونن. الکی ننه هم کلی عصبانی شده بود و داشت من بیچاره میتوپید. حالم خراب بود و با این حرفای ننه خرابتر شده بود. دلم به شدت واسه گلی میسوخت. اگه حرفاش واقعیت داشت معلوم نبود چی به سرش میومد. همش تصویر چهره گلی میومد تو ذهنم و قلبم آتیش میگرفت واسش. اگه اون ثریای کم عقل حرف حساب حالیش بود یه جوری بهش حالی میکردم. بالاخره مادرش بود. راستی به مرگ دخترش که نبود. یه جوری با هم فکری این ماجرا رو حل میکردیم. اما جرئت نداشتم حرفی به ثریا بزنم. شک نداشتم که جنجال به پا میکنه و منو متهم به حسادت. عقل درستی که نداشت. ما رو دشمن خودش میدونست. گیج و سردرگم بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. ظهر همون روز وقتی بی‌حوصله تو حیاط داشتم ظرفا رو میشستم، گلی اومد کنارم. نیم نگاهی بهش کردم. طبق معمول اون چند وقت چشمش قرمز بود و صداش گرفته. با بغض بهم نزدیک شد. میتونی کاری کنی که این وسط رو به هم بزنم؟ کلاف شیر آبو بستم. چی کار کنم گلی؟ چرا فکر میکنی من میتونم کاری کنم؟ اصلا گیریم این وسط رو به هم زدم. بقیه رو چی کار میکنی؟ اصلا مادر تو چی کار میکنی؟ گلی با حال خرابی کنارم نشست. پس من چی کار کنم مرسیه؟ خودت گفتی کمکم میکنی. نفس عمیقی کشیدم. گلی برو به مادرت بگو. یه روز که با هم تنها هستید بهش بگو. همونطوری که به من گفتی. نذار این ماجرا بیخ پیدا کنه. اینجوری واسه خودت بد میشه. اگه اون بفهمه مادرته و کاری بهت نداره. ولی اگه کسی دیگه ای بفهمه برات بد تموم میشه. خیلی بد. هیچ کس باور نمیکنه تو ناخواسته این اتفاق برات افتاده. همه فکر میکنن لابد با کسی بودی. ولی ننه زرنگه. بلده یه فکری واسه این موضوع کنه. با وحشت نگام کرد. به ننم بگم میدونی اگه بفهمه چی کارم میکنه نگاه به قربون صدقه‌ای که جلوی شما میره نکن. شاید اگه آقات بفهمه منو زنده بذاره. اما ننم محاله. بیشک منو میکشه. تو اونو نمیشناسی مرسیه. اون جز ذاتی چیزی تو وجودش نیست. حتی واسه من که دخترشم. الان منو داره شوهر میده که روی ننه تو رو کم کنه. وگرنه خوشبختی من که اصلا براش مهم نیست. هرچی بگم نمیخوام شوهر کنم میگه غلط کردی. باید شوهر کنی. خسته از بحث بیفایده با گلی گفتم خب میگی من چی کار کنم؟ میدونی که همینجوریم مادرت منو متهم میکنه که دارم الکی تو گوش تو میخونم و اسرا به درت میکنم. وای به حال روزی که واقعا این کارو کنم. اصلا چه جوری من به هم بزنم آخه؟ خواستگاری خودمو تونستم چون دستم باز بود. ولی این آخه نمیشه. گلی که اشکش دم مشکش بود با گریه گفت من بدبخت میشم مرسیه. بیچاره میشم. اینا منو نکشن خانواده علیرضا و خودش
شب عروسی منو تیکه پاره میکنن. خم شدم و ظرفای شسته رو برداشتم و گفتم خودت خوب میدونی کاری از دست من ساخته نیست. تنها کمکی که از دست من ساخته است اینه که بهت بگم برو به مادرت بگو قبل از اینکه دیر بشه. بعدم پشیمون میشی میگی کاش به مادرم میگفتم. بی توجه به حال خرابش راهی مطبخ شدم. با اینکه دلم براش خیلی میسوخت اما دلم نمیخواست دیگه دخالت کنم. چون واقعا کاری از من ساخته نبود و از طرفی من هر کاری میکردم ثریا منو به چشم دشمنش میدید. درست عاشق علیرضا شده بودم ولی به هم زدن این خواستگاری به جای منفعت مطمئناً ضرر داشت برام. باید خود گلی این کارو میکرد. یعنی تنها کسی که میتونست نجاتش بده خودش بود. ثریا برنامه بله برون رو سریع چید و عید مبعث که 3 روز دیگه بود روز بله برون اعلام شد و طبق رسم و رسوم بزرگای فامیل می اومدن و کله قندی میشکستن و چطور به سر عروس مینداختن و اینجوری رسما اعلام میشد که دختر فلانی نشون کرده فلانی شده. اون روزا سعی کردم سرم تو لاک خودم باشه و کاری به کار کسی نداشته باشم و اتاقک روی پشت بوم بهترین جا برای این بود که بتونم دور باشم از چشم ننه و راحت استراحت کنم و از زیر کارای جور و واجوری که از صبح میسپرد در برم. فکرم حسابی درگیر گلی بود ولی وقتی میدیدم ثریا سفت و سخت مثل یه حصار دور گلیه و نمیذاره نه اون بیاد پیش من و نه من برم پیش اون حدس میزدم از جریان خبر داره. واسه همینم میخواد زودتر تموم کنه این ماجرا رو. بساط بله برون فراهم بود و روزش فرا رسیده بود. حاضر بودیم برای اومدن مهمونا. از طرف ما فقط خودمون بودیم و ثریا اقوامی نداشت که بیان. یا اگرم داشت ما نمیدیدیم چون رفت آمدی باهاشون نداشت. خانواده علیرضا سنگ تموم گذاشته بودن و چندین و چند طبق همراهشون بود. من که تو مطبخ بودم و یواشکی دید میزدم. آخه ثریا اصرار داشت که اصلا جلوشون آفتابی نشم. بارها گفته بود تو نسی و وقتی میای همه چیز خراب میشه. منم از لای در مطبخ داماد خوش تیپش که حسابی دلمو برده بود دید میزدم. چقدر دوستش داشتم. تمام حرکاتش برام جالب و دوست داشتنی بود. مهمونا بعد از شاه سلامتی بالاخره رفتن تو مهمون خونه و دیگه من دید نداشتم بهشون. چند نفری که احتمالاً عمو و عمه و خاله و دایی علیرضا بودنم با دست و کل وارد شدن. بعد از جاگیر شدن مهمونا ننه اومد سر زد به من و گفت یالا دختر دست به جنبون چایی بریز تا بگم محمد بیاد و ببره. خودت پا نشی بیا یا. با حرص دونه بدونه استکانا رو چای و بعدش آبجوش ریختم. از سینی بزرگ دادم دست داداش محمدم. از صداهایی که می اومد تشخیص میدادم که چی شده. اولش صلوات فرستادن و بعدش هم چند بار دست زدن. از صبح گلیو ندیده بودم و اصلا نمیدونستم چه حالی داره. 2 ساعتی گذشت و بالاخره مهمونا رفتن و گلی و علیرضا رسما نامزد شدن. هر کاری میکردم برم پیش گلی ثریا با ترفندی مانعم میشد و منم دیگه بیخیال شده بودم. من اون شب شادی رو تو چشمای علیرضا وقتی که داشتن میرفتن دیدم. چند روزی از بله برون گلی گذشته بود. اصلا گلی رو نمیدیدم و ثریا سفت و سخت مواظبش بود که من باهاش در ارتباط نباشم. منم به خودم میگفتم به تو چه مرزیه؟ اصلا بذار بره و بدبخت بشه تا آبروی این ثریایی که اینقدر خودخواه و ما رو عذاب میده بره. ثریا کپکش خروس میخوند و در حال تهیه جهیزیه مختصری برای گلی بود و ننه هم هرس میخورد که این زن داره حق من و بچه‌هامو میریزه تو شکم دختر یه مرد دیگه. جوری که من فهمیده بودم بابای گلی شهری بوده. ثریا میگفت منو تو ده دیده بود و عاشقم شده بود و برخلاف میل خانواده‌اش عقدم کرد و تا به خودش اومد من حامله بودم. میگفت گلی 5 سالش بود که آقاش برای دیدن خانواده‌اش رفت و تو رو تصادف کرد و جنازه‌ش رو برام آوردن. بعد از اونم خانواده شوهرم قبول نکردن به ما کمک کنن و من موندم و یه بچه یتیم و بی پولی و نداری. واسه همین بود که مجبور شده بود زن آقای من بشه. چون خانواده‌اش هم پشتش نبودن و مدام بهش سرکوف می‌زدن که ما تو رو شوهر دادیم تا یه نونخور کم بشه، نه اینکه 2 نفر نونخور بهمون اضافه بشه. در اصل من مدت‌ها بود که خیلی خوب می‌فهمیدم ثریا علاقه‌ای به آقام نداره و فقط به خاطر گلیه که زندگی با هوا رو تحمل می‌کنه و دم نمیزنه. ثریا اما بی توجه به غرغره ننه پول خوبی از آقا گرفت و جهیزیه جمع و جور و مرتبی واسه گلی خرید. یه هفته از بله برون گذشته بود که علیرضا و مادرش می‌خواستن برای دیدن گلی بیان و من تازه اون روز بعد از یه هفته گلی رو دیدم. انگار مرده‌ای بود که از گور بلند شده بود. میلرزید و میگفت نمیخوام علیرضا رو ببینم. رفتارش جوری بود که ننه منم متوجه شده بود این دختر یه دردی داره. اما بازم ثریا حرف خودش رو میزد. میگفت شما به من و دخترم حسادت میکنید. حتما براش دعا گرفتید. مدام به ننم میگفت الهی بچه‌ها تیکه پاره بشن
که بچه‌مو چیز خور کردی. کلا در برابر فهمیدن مقاومت میکرد و کاریش هم نمیشد کرد. ننم هم میگفت نفرین کنه. الهی که اگه به ناحق باشه گردن خودشو بگیره. بالاخره اون روز علیرضا و مادرش اومدن. مادر علیرضا اون روز یه پارچه قشنگ سبز رنگ با یه جفت گوشواره طلا آورده بود. میگفت گوشواره ها رو علیرضا خودش از شهر براش خریده و من چقدر دلم میخواست اون گوشواره ها مال من باشن. با حسرت نگاهمو از کادوها گرفتم و به سریا دوختم که با لبخندی ساختگی رو به من گفت مرضیه جان، برو گلی رو صدا بزن بیاد. بچه‌م اونقدر شرم و حیا داره تا فهمید شما قراره بیاید. سری تو 7 تا پستو قایم شد. دخترم آفتاب مهتاب ندیده است. از بچگی همینطور نجیب و سر به زیر بوده. نموندم تا بقیه مزخرفات سریا رو گوش بدم. به سرعت از مهمونخونه بیرون زدم و راهی اتاق گلی شدم. قلبم از دیدن علیرضا داشت تو سینم با شدت میزد. دستام عرق کرده بود و نفسام تون شده بود. اما خودم رو جمع جور کردم و با تشر به گلی که طبق معمول داشت گریه میکرد گفتم به جای این همه آبغوره گرفتن زود حاضر شو بیا که نامزدت اومده ببیندت. گلی بیچاره که انگار تن داده بود به تقدیر اشکشو پاک کرد و لباس مناسبی پوشید و جلوتر از من به سمت مهمونخونه رفت. منم نمیخواستم برم و نگاه‌های خیره علیرضا به گلی رو ببینم. واسه همین وسایلمو برداشتم و برای بند انداختن زن همسایه که از صبح خبرم کرده بود راهی خونه‌اش شدم. با اینکه دلم خونه پیش علیرضا مونده بود، اما چاره‌ای نبود. باید گاهی از واقعیت فرار می‌کردم. موقع بند انداختن تمام هوش و حواسم به خونه و اتفاقایی که توش میافتاد بود و آخر سرم دلم طاقت نیاورد. و هرچی زن همسایه‌مون اصرار کرد که صورت جاریش رو هم بند بندازم، دیر شدن و غر زدن آقامو بهونه کردم و برگشتم خونه. ولی دیر اومده بودم. علیرضا رفته بود. از زن سراغ گرفتم که گفت گلی کادوها رو دید، فکر کنم لا شد و نشست کنار نامزدش. یکم با هم حرف زدن، بعدم رفتن. دختره داره انگار سر عقل میاد. حال عجیبی داشتم. رفتم تو اتاقم و اون شب حتی شامم نخوردم. مدتی از نامزدی گلی گذشته بود و کم کم به روز عقد نزدیک میشدیم. اول قرار بود عقد کنن و بعد از 1 سال عروسی کنن. اما آقام گفت من دختر عقد کرده تو خونم نگه نمیدارم. اگه قرار به شناخته یه مدت نامزد بمونن تا همدیگر رو بشناسن. دخترم که جهیزیه‌اش کامله و پسرم که خونه داره تو شهر. دلیلی نداره 1 سال عقد بمونن. برای همین قرار شد تابستون همون سال همزمان با مراسم عقد جشن عروسی رو هم برگزار کنن و برن سر زندگیشون. تو این فاصله یه خواستگار دیگه واسه من پیدا شد. ننه اونقدر تو این روزه و اون روزه از خوبیای نداشته یه تک دخترش گفته بود که بالاخره تونست قبل از عقد گلی یه خواستگار به قول خودش درست و حسابی و به نظر من در پیت و داغون برام پیدا کنه. نادر یکی از اراذل ده بود. اونقدر تو زندگیش دعوا و کتککاری کرده بود که جای سالم تو صورتش نبود. کل صورتش جای بخیه و زخم و شکستگی بود و بدتر از همه معتاد بود. و البته به قول ننه تفننی پای بساط میشست. واقعا نمیفهمیدم چی از جون من میخواستن که هر ننه قمری پیدا میشد میخواستن من بیچاره رو به ریشش ببندن. البته که منم آدمی نبودم که بشینم و نظاره‌گر بدبخت شدنم باشم. من به بهای کتک خوردن و حبس شدن تو خونه شر هر خواستگار داغونی رو از سر خودم باز میکردم. کم نبودم سال نادر و تراب شکم گنده برام. اما من با خودم عهد کرده بودم تن به ازدواج زوری اونم با این شرایط ندم. یادم مرداد ماه بود و قرار بود شهریور همون سال گلی عروسی کنه. گلی کماکان اصلا حالش خوب نبود. کم غذاتر از قبل شده بود و کم تو جمعمون حاضر میشد. سریا هم حال بدش رو ربط میداد به عروس شدن و دور شدنش. اما اون وسط فقط من بودم که میدونستم درد این دختر چیه و هرچند که درمونی براش نداشتم. نه اون میومد سمت من درد و دل کنه، نه من آدمی بودم که بخوام مدام برم دنبالش ببینم چی شده و میخواد چی کار کنه. هر از گاهی هم علیرضا با مادرش یا با خواهرش میومد و یه سری به نامزدش میزد و میرفت و من میموندم و دلتنگی بیشتر. ولی خب دیگه داشتم قبول میکردم که اون شوهر گلیه و باید چشم و نظرم رو نسبت بهش پاک کنم. اما مگه میشد؟ ننه اون روز از صبح انگار که شاخ غول شکسته باشه و پسر وزیر و وکیل دخترش رو پسند کرده باشن داشت حیاط آب و جارو میکرد و مدام پوز اون نادر بی همه چیزو به سریا میداد. سریا اما کم نمی آورد و همون 4 تا عیب نادر که از دید من دور مونده بود رو به روی ننه می آورد و حال منو بیشتر به هم میزد. میگفت این پسر 2 سال قبل با تفنگ شکاری پسرمو خودش رو ناکار کرده و باعث شده یه چشمشو از دست بده و 1 سال و نیم بابتش زندان بوده. بابا بدبختی از خانواده عموش تونستن رضایت بگیرن و بیارنش بیرون. بعدم با یه دختر از ده بالا عقد کرده و سر 2 ماه بلایی سر دختر آورده که دختر بدبخت مهرشو بخشیده و جونشو آزاد کرده. خلاصه که هر حرف سریا
ترس منو بیشتر میکرد. خودم میدونستم نادر آدم درستی نیست، اما در این حدشو واقعا نمیدونستم. ننه اما حرف خودشو میزد. میگفت پسر اگه زن بگیره درست میشه، سر عقل میاد. میگفت مرضیه بلده چطور پسر رو رام خودش کنه و سرشو گرم زندگی و نذاره بره دنبال الباتی. از حرفای ننه هرسم میگرفت. پسری که نزدیک به 30 سال ننه بابای خودش نتونسته بودن تربیتش کنن و من چطور میتونستم آخه تربیت کنم؟ اما جرئت نداشتم حرفی بزنم که اگه زبون باز میکردم و میگفتم من این پسر رو نمیخوام، خونم حلال بود و ننه به قول خودش بلایی سرم میآورد که تو کتابا بنویسن. ولی مدام تو فکر بودم که این خواستگاری رو چطور به هم بزنم. باید یه کاری میکردم که اینم مثل تو را بره و پشت سرش رو نگاه نکنه. اما فکرم کار نمیکرد. واسه همین همه چیزو به تقدیر سپردم، به امید اینکه به وقتش بتونم یه جوری از شر این آدم لاابالی راحت باشم. بالاخره شب خواستگاری رسید. ننه اونقدر خوشحال بود که انگار دنیا رو بهش داده بودن. مدام در گوش من میگفت این یکی نه زن مرده است، نه زن و بچه داره. پسر قیافه خوبی هم داره. فقط دعا کن تو رو بپسندن. اون وقتی که ثریا آتیش میگیره. من ولی دلم پر از غم بود. از فکرای مادرم شرمم میشد. از اینکه میخواست به هر قیمتی شده من و شوهر بده ازش بیزار بودم. اما راه فراری نداشتم. اون تو زندگیش فقط رقابت کرده بود. چه حالا که حبو داشت و چه قبلش که با جاری و خواهر شوهر و فامیل شوهرش. همیشه میخواست خودشو خوب نشون بده و همیشه اونقدر بچه اینو اونو تو سر ما میکوبید که دیگه جا واسه این تصمیمات نابجاش برای ادامه زندگیمون نداشتیم. لباس قهوه‌ای رنگی پوشیدم و کل موهامو زیر روسری مخفی کردم. برخلاف چهره‌ام موهای خیلی قشنگی داشتم. مشکی پرکلاقی، لخت و براق تا پایین کمرم. به قول ننه آدم میخواست موهای منو ببافه، مچ دستش درد میگرفت. تو اتاقی که بالا پشت بوم نشسته بودم و منتظر اومدن خواستگارا بودم. در خونه که زده شد یواشکی رفتم رو پشت بوم و از گوشه دیوار خیره شدم به حیاط. اول پدر و مادر محسن نادر وارد حیاط شدن و بعدم برادر بزرگترش که گویا خرجی پدر و مادرشم با اون بود و بعد خود نادر که از همون دور معلوم بود چه آدم شر و دعواییه. پیراهن سفید و شلوار مشکی پوشیده بود و دستمال گردنی دور گردنش بود. این مرد کجا و علیرضا با اون همه وقار کجا؟ آهی از ته دل کشیدم و وقتی مهمونا وارد مهمونخونه شدن از اتاقک زدم بیرون. داشتم به سمت مطبخ میرفتم که صدای آروم گلی رو شنیدم. به سمتش برگشتم. دم در اتاقش ایستاده بود. اشاره کرد بهش نزدیک بشم. بی‌حوصله جلو رفتم و گفتم چی شده؟ من میدونم تو این پسر رو نمیخوای مرضیه. من کمکت میکنم این خواستگاری رو به هم بزنی. تو هم به من کمک کن. بی‌حوصله گفتم من نمیتونم کمکت کنم گلی. بابا مال تو از خواستگاری گذشته. دیگه چند وقت دیگه عروسیته. کل ده دیگه میدونن تو شیرینی خورده یکی هستی. پسر نامزدته. میره و میاد کلی برات هدیه میاره. چجوری بهت کمک کنم آخه؟ جون ننه دست از سر من بردار. من هنر کنم به بدبختیای خودم برسم. و خواستم به سمت مطبخ برم که با صدای آرومی گفت خودتو به دیوونگی بزن مرضیه. بدون اینکه به سمتش برگردم با قدمای بلند به سمت مطبخ رفتم. فکری تو سرم انداخته بود که خودم یکی دو بار بهش فکر کرده بودم، اما از انجامش وحشت داشتم. از طرفی میدونستم اگه دست رو دست بذارم منو به عقد نادر در میارن و بقیه عمرم رو باید با این آدم لاابالی زندگی کنم. این بار برای ریختن چای خود ننه اومد تا من دست از پا خطا نکنم، اما نمیدونست که فکرای دیگه‌ای تو سر من بود. ننه سینی چای رو دستم داد و خودش جلوتر از من به سمت مهمون خونه رفت. وارد که شدیم نفس عمیقی کشیدم و تمام تلاشم رو کردم تا نقشم رو عملی کنم. درسته، من باید خودمو به دیوونگی میزدم. اول با ادا اطوار چای رو گردوندم. از عمد با اشوه راه میرفتم و مدام چشمک میزدم. چای رو جلوی نادر که گرفتم لبامو قنچه کردم و چشمکی بهش زدم. سری خودش رو جمع و جور کرد و چای رو برداشت. چشماش گرد شده بود از تعجب. منم به زور جلوی خندمو گرفته بودم. اما موقعی که چای رو به سمت ننه و آقا بردم سری قیافه غمگینی به خودم گرفتم تا به چیزی شک نکنه. سینی خالی چای رو گوشه‌ای گذاشتم و خودمم نشستم و نیشم و تا بناگوش باز کردم و چادرم رو دادم عقب و با دست موهام رو ریختم تو صورتم. هنوز حواس ننه و ثریا و آقا به من نبود، اما مادر نادر با دیدن من چشماشو گشاد کرد و با تعجب خیره شد بهم. داشتم از خنده غش می‌کردم و به سختی جلوی خودم رو گرفته بودم. غری به کمرم دادم و با همون نیشه باز خیره شدم به نادر که انگار گیج شده بود از رفتار من و مدام زیر چشمی به ننش نگاه می‌کرد.
انگار مادر نادرم کم کم فهمیده بود که با یه دیوونه سر و کار داره. چون مدام زیر گوش شوهرش پچ میکرد و زیادم تو بحثا شرکت نمیکرد. قیافه نادرم دیدنی بود. ننه همون وسط تموم تلاشش رو میکرد تا این وسط سر بگیره و اگه میتونست همونجا عاقد میآورد و نادر بیچاره رو خفت میکرد تا منو به عقدش در بیاره. خیال میکرد این خواستگارم از دستش بره. من میمونم رو دستشون و یه نونخور تا ابد و بال گردنشونه. کمی که گذشت ننه هل زده گفت میگم آقا یونس بهتر نیست بچه‌ها با هم حرف بزنن. به هر حال حرف یه عمر زندگیه. آقام چشخوره‌ای به ننه رفت. اصلا رسم نبود قبل از محرم شدن دختر رو به سر با هم تنها حرف بزنن. اما ننه برای شوهر دادن من حاضر بود پا رو هر رسم و رسومی بذاره. مادر نادرم که تا اون موقع فکر میکرد فقط دختر این خونه دیوونه است، فکر کنم الان مطمئن شده بود که مادرم هم دیوونه است. آخه کدوم مادر دختری تو مجلس خواستگاری اینطور با وقاحت تموم میگفت دخترم بره با پسرتون حرف بزنه؟ خلاصه که مادر نادر از پیشنهاد ننه استقبال کرد و گفت بله دیگه گذشت دور زمونه‌ای که پدر و مادر رو انتخاب میکردن و بچه‌ها میگفتن چشم. الان باید دختر و پسر خودشون بپسندن، برن حرفاشون رو بزنن، بالاخره قراره یه عمر کنار هم زندگی کنن. با این پیشنهادشون تازه داشتم سر ذوق میومدم. میدونستم با اون نادر بی پدر چی کار کنم که دومشو بذاره رو کولشو بره و پشت سرشو هم نگاه نکنه. آقام که انگار تو عمل انجام شده قرار گرفته بود زیر لب باشه‌ای گفت و اشاره‌ای به من کرد تا بریم تو حیاط حرف بزنیم. از داداشم هم خواست تا تو حیاط کنارمون باشه. با لبخند از جا بلند شدم و تندی به سمت حیاط رفتم. نادرم پشت سرم وارد حیاط شد. روی تخت چوبی که نشست به برادرم اشاره کردم تا بره اون سمت حیاط. اونم به اجبار کمی دورتر از ما اون سمت حیاط ایستاد. صدامو آروم کردم و با فاصله ازش ایستادم و با خنده و لحن مسخره‌ای گفتم صورت یه دفتر نقاشی. با تعجب سرشو بالا گرفت و نگام کرد. انگار باورش نمیشد یکی پیدا بشه که اینقدر رک و بی‌پروا باهاش حرف بزنه. جلوی چشمای ناباورش ریز خندیدم و با بیخیالی روی تخت نشستم. با تعجب نگام کرد. شما حالت خوبه؟ شونه انداختم و بی‌تفاوت گفتم خوبم، خیلی خوبم. ننم گفته شوهر کنم حالم بهتر میشه. با حیرت گفت یعنی چی؟ مگه شما مشکلی داری؟ با چشمای گشاد شده به سمتش برگشتم. مگه بهتون نگفتن؟ احساس میکردم داره کم کم ازم میترسه و من عشق میکردم از اینکه این آدم با این همه خط و زخم روی صورتش از من بترسه. کمی خودم رو به سمتش کشیدم و با لحن ترسناکی زمزمه کردم من با اسما بهترون در ارتباطم. اونا گفتن اگه شوهر کنم شوهرمو با چاقو تیکه تیکه میکنن. ننم میگه خیالاته، میگه جن و پری وجود نداره. منتها وقتی اومدن و تو رو کشتن حساب کار دستش میاد. نادر با اون سر و قیافه که همه ازش میترسیدن کمی خودش عقب کشید و با لکنت گفت چرا مزخرف میگی؟ این حرفا چه معنی میده دختر؟ داری اذیت میکنی دیگه. آره. خیره شدم به روبروم و انگار که دارم به حرف کسی گوش میدم سرم و تون تکون دادم و گفتم باشه نترس، الان بهش میگم. به سمت نادر که کمی رنگ و روش پریده بود برگشتم و گفتم